مدت قبل همکاران ما برنامه ای را با این پیرمرد دلسوخته و دلشکسته داشتند که دردهای گوناگون فقر و ناداری را در حال گذراندن بود، ولی در کنار آن هم از پسر 4 سالش مدام اشک میریخت که چند ماه میشد او را لادرک کرده بودند که بالاخره با نشر برنامه این پیرمرد خانواده‌ای که پسر گم شده این پیرمرد را دریافت کرده بودند با همکاران ما تماس میگیرند و میخواهند آن فرزند را به پدر و خانواده‌اش برگردانند. همکاران ما در جاده ها دوباره به دنبال این پیرمرد میگردند تا پدر این پسر را بیابند. یعنی آدم در سر جنگلی ها یگان کاغذ چیزا را ایره نمیشناسین، شما جای ندیدین؟ دیره کدام جایی؟ ده خوالاودین که ما لیدلی و خواه کوری هم دقیق خواهد ده پس کوری چرگلاکی پلاستیکون و کاغذون اماغه ده کنه؟ اماغه ده؟ نه کسی سنگ نده؟ یواز خوبه نی؟ نه یواز نده علیونه خیمه اماغه نده؟ نه نومی امین ده چه ده ولا کپی دلتا کورونه دیری ده یو زوی ورکه و آغا منگ پیدا کرده ده سڑای نه پیدا کیگی خدا چرکلا تا ورسه دا و دیر خود دا چرکلا سردلی ده خو دا ټول دا ماجور کورین دا نو کنجوس پختون دا سړی و پختون دا مشتری والے دا ورسه کا شروع خام چرکلا د حکیم ته واسطه دا چرکلا تا ورسه ها چرکلا چې ور د پښتانه ډیر ناشې دکانو سره با کله مدرسه ځکه چې په ما غوړه چې ما ور سره هغه کول په ډیران باندې ناستو پلاستیکونه راټولوله نو دا ویلې وای ما زوی ورک دا غزوی پیدا شوی د وزدان نه پیدا کی زوی چیرې ده بس حالته یو چا سره ده یو زوی په سیوا زوی به کده چې کور مور لیدلې وړکه دا غڅلور کلان ده دا څه نه وای ما کور چیرته ده ما ته ویل د قلعه بدر خان کې وای قلعه بدر خان هم دغه تصویر قلعه بدر خان هم دغه کورس دا سړی نسل خدا په هیڅ چرکلا کې یا به ځای ونس خبر داس دغه مخکې چې د سړی لاړه بالسکونه ټولول د پارسیوان نه پارسیوان نه د پښتو وای خو خیر مونږ به ولټو چرکلا کې پښتنه او ادمي پیدا کړي او چرکلا کې هم د خلک چې د بالسکونه ټول گردم دي چرکلا کې صحیح خیر. خب دوستان متاسفانه دوستا گفت که ایره دیدیم خو جایش نمیفهم کجا است. حالا قبلا بچگک گم بود حالا پدرش گم است. ما جستجو میکنیم پیدا کنیم دیگه. جان جور نمی آدم دمی سر آشغالا و یا یگان چیز جمع میکنه میره ندیدی کدام جای؟ همی شناسار میشه یک بچگکش گم بود آلو پیدا شد حالی خود از این گم مسیر ما چی رقم پیدا کنیم یک شماره تلفن داده میگه نمیره ما اینجا دیدیم دینمی وزارت کار میکردیم چی میکردیم نه دمی سر قبلا در شاروالی بود باز بر آمد حالا چند وقت میشه دمی آشغالی و یا یگان چیزها را جمع میکنم اینجا گفته دمی شناساری هست همین رو دیدم همیشه بوجی که نمیفهمی زغال جمع میکرد یا کدام یک کراچیگک داره هرچی گیرش بیا جمع میکنه مگم دی چند روز ندیدیم ولی تقریبا یک ماه پیشتر همین رو دیده بودم اینجا خواه این رو در کجا ما پیدا کنیم؟ همین فقط مردمای کشغالی جمع میکنن نمیزا دیگه پرسان کنیم یعنی ما میفهمه دیگه در این همینطور مفقود شده دیگه حال بچهش گم بود بچهش پیدا شد حالی خود از این گم است که حالی بچه از این را برش تسلیم کنیم نه والله ما یک ماه هم ترا زیادتر میکنم همینجا بودن یعنی دمی ساعه که بگردیم شاید پیدا شوه والله میره ما دیدیم که نمیدونم در کجا دیدم میره دمی آردمارد میبود نمیدونم اشغالی جمع میکردی خب مقصد چهرهش آشنا از دمی ساعه شاید بگردیم پیداش کنیم دیگه توکل به خدا دیگه یک شک خدا مهربان است شاید پیداش کنیم توکل به خدا ببخشی پدر خیر می‌بینی
خب دوستا بازم در جستجو هستیم اگر بتانیم پیدا کنیم. دغه سړی چیرته پیژنې تا لیدلې دا کباړو باندې ګرځي؟ نه ما نه وینم. څه وایي؟ دا سړی پیژنې ما. دا مخکې زوی ورک و او زوی پیدا شوی دی اوس دا خپله نه پیدا کېږي. د کوم ځای دی؟ همدغه ساو کې ګرځي پښتون دی او نه پوهېږم د شماره نشته؟ یو نمبر یې راکړی غلط دی زنګونه وایي ټلیفون یې بند دی. همدا هغه مخکې هغه ورځ هلته کباړ ټولول ما ورسره هغه وایي زوی مې ورک ده. اوس هغه ټلیفون نمبر یې خراب دی ولاکه پوهېږم. نه خو موږ نه دی لیدلی دغه ځای. ها خب بیا هم باز هم کوشش میکنیم دیگه. بچه می کاکا را کدام جای ندیدین شما؟ امیر دمی سر آشغالی ها و یا میگرده ندیدین؟ نه والا دیگه کسی مشناسه و یک دو نفر گفت چهرهش آشناست کسیش نمیشناسه. اینمی نفر چند روز پیش ما کتش یک برنامه داشتم یک بچگکش گم بود. حالا بچگک پیدا شد حالی را هرچی که زنگ میزنیم تلفن شماره اشتباس نمی سر جنگلی ها یا دینم جا میگرده. خودت کدام جایی ندیدیشه؟ نه چهرهش برات آشنا نیست؟ نه نمیجه دمی چی سناتوری هم ما اونجا کثافات جمع میکرده ایوان پلاستیکی ها را اونجا کدش سر خوردیم. اونجا کاکای دیگه مشاروالی بود گفت این همی طرف ها در نظر ما هم خورده خب مقصد حالی را کجا پیدا ها چای تیار قربانت با ایجاد باشی. فعلا ما در کجا هستیم؟ در کارتیز 3. اینمی آدم چند روز پیش ما در برنامه گرفته بودیم بچهش گم بود. حالا بچگک شما پیدا کردیم خود از زیر میپالیم. کدام جای سر نخورده که کراچی داره دمی سر آشغالی ها و کثافات یا یگان چیزه جمع میکنه. نه والا ندیدیم. اینی بچگکش هست اینو نو پیداش کردیم. نه والا. کجایی را پیدا بتانیم؟ چند دیگه معلوم نیست. در سناتوری هم ما ای را پیدا او دفعه دیده بودیم. و همین جا یک دفعه با سایلش کردیم. از همون جا آمدیم والا. همی آدم نمیشناسیم. یک چند روز پیش ما کدش برنامه داشتیم حالا یک بچگکش گم شده بود و پیدا شده. حالا یک تلفن داده بود و هم گل است. چی کاربار میکنه شما؟ با چی کار بنایی؟ خواه یا من کاغذ یا از سر کثافات یا جمع میکنه کراچیگک داره. همی آدم نمیشناسی؟ سر آشغالی ها یکان چیز جمع میکنه. این بچگکش گم شده بود ما پیدا کردیم حالا خود از این را پیدا نمیتونیم. این پول سوخته باید بری پیدا کنیم. کجا؟ باید پول سوخته بری. برای پول سوخته؟ همون 100 دفعه پیدا میکنیم. خواه؟ بخیر باشیم. اینمی آدم جای دیدی؟ یک کراچیگک داره یکان همسر کثافات یا یکان چیز جمع میکنه. دمیلین می باشه داریم. یک بچگک از این گم بود او را پیدا کردیم ولی خود از این گم است. شماره تلفن غلط داده هر چی زنگ میزنیم رخ نمیکنن. تو ندیدی بچه؟
شمارش هست از این بچه از گل از تلفن ازی میگه اشتباه است. و بالاخره به این پیرمرد می رسیم و قلب ها می تبند تا این پدر را به پسرش و پسر را به پدرش برگردانیم. نگوی نوزورم جان جور سعادت خوب خیر خیرت چی گفا و خیر خانه قراریست فامیل خوب است. همکاران ما با خانواده و وکیل گذری که این کودک را دریافت کرده بودند هماهنگ می شوند و به سوی مکان می روند که در حضور عالم دین و وکیل گذر و خانواده دیگر این طفل را به پدرش تسلیم نمایند. موتر شاندمش کدام طرف بیاییم ما؟ خوب است صحتمند خیرتیست؟ سلام سرک خب دم خود چارایی دیبوری چی گپاست؟ سعادت خوب است؟ از بچگک چی سر و درک نشده؟ چی میگی؟ حالا دیگه یگانه آرزوی تمو بود دیگه. یعنی تو یک دو منزله را برات بتا قبول داری یا مثلا هم بچگکت پیدا شد؟ نه ایره چه کنم بچه پیدا نمیشه دیگه خود میوه کامیاب هست نه؟ بله بله خداست دیگه خود پیدا نمیشه دیگه خود نیستی پیدا خواست شد لیکن او پیدا نمیشه. راست میگی او را پروردگار است که دیگه ایره ما تو جور میتانیم نیست دیگه کسی یک چیزی کمک کرده بود مرا گو بیاده مساحه دیبوری همونجا باز هم یادم برش کمک هم از دلم آمده نمیشه ما به دنیا میدونم خاطری که بسیار کم نفر دی وطن ما شما پیدا میشه که انسان را درک کنه. بله بسیار کم پیدا میشه. ما وظیفه اجرا کردیم تکه تکه دمی وطن شده از میسر گرفته تا از میلان نمیالیم میشه یک چلیج هست. بله تلگون ارمان در دل من بچه را برای باز خیده باز بیسکیت بخرم بازی شما شاهد لحظات پر از درد و پرافسانه و وصال پدر و فرزند را در برنامه آینده خواهید بود. پس ما را در برنامه آینده هم دنبال نمایید. هموطنم برخیز و چشم باز کن، فردا نوبت توست. آره، این ملت من است که دستان خیش را برگرد آفتاب کمربند کرده است. این مشت‌های اوست که می‌کوبد از یقین دروازه های بسته تردید قلب.